اگه دوستش داری عروسیشو به هم بزن. به هم بزن. مگه دیوونه شدی؟ چطوری به هم بزنم؟ به باباش زنگ بزن و بگو تو عروسیش قراره تیراندازی بشه. کی تیراندازی میکنه؟ معلومه تو. به جای اینکه خودت بمیری به فکر کشتن باش. تو نمیدونی عشق چیه. جون میدن، جون نمیگیرن. پس یعنی تصمیم تو گرفتی که جون تو بدی، ولی بدون این خودش یه مدل خودکشیه. برم؟ عروسی یک شنبه است دیگه. آره. خب برو ببینش. داداش نمیشه دیدش. بچه جون تو هم انگار عشقو نمیفهمی. هیچی توی عشق غیر ممکن نیست، باید فقط خودت ممکنش کنی. باید بیاد بیرون یا نه؟ بعدش هم کی میدونه کی میاد و کجا میره؟ فرض کنیم که بیرون اومد و دیدمش، بهش چی بگم؟ داداش بهش بگو ازدواج نکنه وگرنه زندگیش نابود میشه. ای بابا چطوری بگم آخه؟ اصلا میگی تو چی کارمی؟ همینطوری سر حرف باز میشه، بعدش هم بهش میگی که عاشقشی. اون دوستم نداره. تازه گفته نمیخواد قیافمون ببینه. تو که میگفتی عشق با پای خودش میاد، حالا انگار طرفتم تو باغ نیست. با هم دوستن؟ نمیدونم. باید بفهمی دیگه. اگه داره با عشقش ازدواج میکنه باید فقط براش آرزوی خوشبختی کنی، جز این نباید هیچ کار دیگه ای کنی. اما اگه ازدواجشون سنتیه حتما قبل از یک شنبه برو ببینش. خب حالا خونه‌شونو بلدی؟ آره. نشونم بده. که چی بشه؟ درست نمیدونم، اما دلم میگه بالاخره به یه روشی میتونی برای دیدنش بری اونجا. اون تو ذریع امام نیست. بی خود دلمو خوش نکن. اصلا تو اینطوری فکر کن که من دارم الکی دل خوشت میکنم، ولی به جای اینکه دست رو دست بذاری بهتر یه کاری بکنی. شاید نتیجه گرفتی. تو فقط جنمتو نشون بده. خوب فکراتو بکن. با خودت بگو که میبینیش. میبینیش یا نه؟ میبینم. آره میبینیش. میبینیش. از این طرف. خونه‌شونو نشونم بده. اونه هاشش. این در سیاهه؟ همینجاست. داداش خونه‌شون چه درست حسابیه. شنیده بودم که زلیخا خیلی پول داره. یکی اومد. داداش اینجا کجاست؟ میگم. هان؟ اینجا چای خونه است. خیلی به خونه‌شون نزدیکه. خوش میگذره. میخوری؟ آره میخورم. 2 تا چای لطفا. چی شد؟ باباش بود. اوه پس ایشون باباشه. هی تاج، منو شناختی؟ ببینم تو تاجی دیگه. آره؟ برادر نادیا. دیوونه منم کلاسی نادیا تیام هستم. یادت نمیاد من تو دفترش اشتباهی یه چیزی نوشته بودم منو مثل سگ زدی؟ آره چه خوب منو یادشه. عوضی معلومه که یادم نرفته. اینو ببین، میبینی اینقدر منو زدی دندونمو شکوندی. یه جدید کاشتم. تو اینجا چی کار میکنی؟ رفیق اینجا محلمونه. تو اینجا چی کار میکنی؟ اوه محلشونه. خب بگو ببینم، باید به خاطر قدیم ازت بی بترسم. خیال رفیق، اون موقع بچه بودیم. الان دیگه ازدواج کردم. توی شرکت بین المللی هم کار میکنم. چه عالی. چای میخوری؟ اومدین تو محلمون بعد دعوتم میکنی؟ بلند شید بریم خونمون، اونجا چای میخوریم. نه خوبه، ممنونم. ببین دعوتمو رد نکن، با من بیاین. خیلی خوشحال میشم. شما 2 نفر که منو بخشیدین. آره پاشو بریم. داره اصرار میکنه بریم دیگه. آره میایم. نمیخواد چای بیاریم. ممنون. بریم.
ما با موتور میاییم. باشه بیاین. خونتون اینجاست؟ آره رفیق، اما مال خودم نیست، اجاره کردم. با عشقم ازدواج کردم و بابام از خونه بیرونم کرد. خب دیگه اومدیم اینجا. بالا یا پایین؟ بالا. بیاین دیگه، منتظرم. تو برو. بیا بریم، دلم روشنه. بریم دیگه. بیا. زود بیا. بریم. کجا برین؟ حداقل زنداداشتو ببین. نگران نباش، فعلا جایی نمیریم. حالا قبل از اینکه زنداداش بیاد پشت بومتو نشونمون بده. پشت بوم؟ اونجا چی کار داری؟ حالا تو نشون بده. ای الان چه وقت پشت بوم رفتنه؟ تو فعلا ساکت شو. مثل اینکه متوجه نیستی کجا نشستی ها؟ کجا نشستم؟ بیا بریم پشت بوم تا بهت بگم. خب بریم. آره بریم. بهنوش، ما یه لحظه میریم پشت بوم. بریم. از اون طرف؟ آره بیا. پاشو یوسف. تاج از اینجا بیا کنار رفیق. چرا؟ چون اونا آدمای حساسی هن. نزدیک دیوارشون بشی بد جوری قاطی میکنن. واقعا؟ آره. حالا به یوسف بگو پشت بوم بغلی مال کیه؟ منظورت چیه؟ ای بابا، همین همسایتون که قاطی میکنه دیگه. حاج آقا نور محمد. آهان، حالا فهمیدی این پشت بوم حاج آقا نور محمده. خوب نگاه کن. سلام علیکم. علیک سلام. چطوری نادیا؟ یوسف کجاست؟ رفت خونه‌شون؟ آره، رفت خونشون. امشبم میره تو کام مرگ. شب دزدکی میره که باهاش حرف بزنه. یعنی چی؟ کجا میره؟ زلیخا رو ببینه. چطوری؟ کجا همو میبینن؟ تو میدونی خونه بغلی زلیخا کی میشینه؟ تیام. تیام کیه؟ هم کلاسیت بود دیگه. همونی که تو دفترت نوشته بود I love you. زلیخا همسایه‌شون میشه. عوضی ازدواجم کرده. کارمند یه شرکته. این خوبه، اما چطوری همو میبینن؟ حالا برای چی گفتی میخواد بره تو کام مرگ؟ خب معلومه دیگه. وقتی قراره از پشت بوم تیام بپره رو پشت بوم زلیخا در اتاقشو بزنه، خب این یعنی رفته تو کام مرگ دیگه. اگه باباش بفهمه انشالله با تیر میزنتش. تو دیگه چه جور دوستی هستی؟ داری تو این کار احمقانه و دیوونگی کمکش میکنی؟ اگه واقعا کشتش چی؟ 90% ممکنه که بکشتش. اما اگه یک شنبه زلیخا ازدواج کنه، اون وقت 100% میمیره. دیگه هیچ امیدی نیست. خب بهش بفهمون، جلوشو بگیر. اگه دختر دوستش نداره، خب نداره. میتونه بره رو پشت بومش، میتونه در اتاقشو بزنه، اما نمیتونه بره تو قلبش. تو اینجور عشقا فهموندن یه چیزایی مشکله. اگه کمکش نکنم فکر میکنه من دوستش نیستم. اگه چیزیش بشه چی؟ دیگه برای این جوابی ندارم. تو هم نمیخواد الکی قصه بخوری. اون همین که فهمید قرار زلیخا رو ببینه خوشحاله. الان بیشتر از مرگ منتظر دیدار اونه. برای همینه که جون ایلیا میگه وقتی که عشق نیست انا لله و انا الیه راجعون. غذا بیار. این تموم شه.